دوستان عزیز سلام، خیلی خوش اومدیم به کانال گارد ویژه. با قسمتی در خدمتتون هستیم. در ادامه روند هفته گذشته میخوایم در مورد بحث نرم افزارهای جاسوسی باهاتون صحبت بکنیم. اینکه این نرم افزارها کارشون چی هست، به چه دسته هایی تقسیم میشن و اینکه چند تا از نرم افزارهای مهم رو تو این زمینه معرفی بکنیم. میدونم که قطعا خوشتون میاد، چون نرم افزارهای بسیار کاربردی هستن، نه برای کارهای خوب، برای کارهای بد که معمولا ما هم دوست داریم همچین کارهایی انجام بدیم. خب من اینا رو پاک بکنم، بریم سراغ قسمت بعدیمون. این دوتا مورد مونده قرمز. خب دارت هتل افراد یا سازمان‌های برجسته رو از طریق شبکه‌های وای فای از طریق شبکه‌های وای فای هتل‌های تجاری مورد هدف قرار میده. اینم جالبه، اطلاعاتو میدوزه و این داستانا. گیتور مخترع بازاریابی رفتاری. این شکل از ابزارهای تبلیغاتی هدفمند رو بر اساس عادتهای مرور کاربران و جستجوهای اونها نشون میده. شرکتشون گیتور کورپوریشن که طراحی کرده این ابزارهای تبلیغاتی رو، در سال 2008 هم تعطیل شده. این من یه توضیح کوچیک بدم، اینکه این تبلیغات اینطوری هن که و الان تمامی سوشیال مدیا هم داره از این استفاده میکنه. یعنی این شرکت تعطیل شد ولی راهش ادامه داره. اینکه شما روی چه پستی کلیک میکنید، چه تبلیغاتی رو نگاه میکنید، بیشتر دنبال چه چیزهایی هستین و سرچشون میکنید، همه اینا کمک میکنه که الگوی رفتاری شما برای اون سوشیال مدیای مثلا اینستاگرام، فیسبوک یا هر جای دیگه یا حتی تیک تاک مشخص بشه و همون محتوا رو هی به شما نشون بده. ممکنه که توی وبسایت ها وقتی که دارین توی مرورگرهاتون هم سرچ میکنین، اطرافو که نگاه بکنین متوجه میشین که همون چیزایی که دنبالش هستین، صحبتشو کردین، دارین توی اون قسمت ها میبینید. این حرکت ناجوانمردانه ایه که تمامی نرم افزارها، گوگل، یوتیوب، متا، همه دارن ازش استفاده میکنن و هیچ راهی هم نیست ازش بخوایم بیایم بیرون. یه حالت کلی ما رو احاطه کردن که مجبوریم باهاشون کنار بیایم. ولی یادتون باشه دیگه که دارین چی رو سرچ میکنید، چی رو نگاه میکنید و این داستان. اما بهتون گفتم به غیر از تمامی این بحثای جاسوسی، ما 3 تا نرم افزار داریم که نرم افزارهای جاسوسی بانکی بیشتر بهشون میگن. یعنی اگر بخوایم یک حرکت، یک سناریو، قسمت از سناریومون مربوط بشه به یک تراکنش بانکی، بهتره که از این 3 تا نرم افزار استفاده بکنیم. یکی از نرم افزارها اسمش آشناست، به اسم زئوس. یکی از معروف ترین تروژان‌های بانکیه که از طریق صفحات جعلی بانکی یا پیوست‌های ایمیل آلوده برای شما فرستاده میشه و کاملا دسترسی پیدا میکنه به اطلاعات بانکی شما. اسپای آی برنامه دومیه که مثل زئوس عمل میکنه و تلاش میکنه که اطلاعات بانکی رو تغییر بده. چی میتونم بگم؟ تریک بات این تروژان هم سیستم‌های بانکی شما رو میدزده، هم اون گشت و گذاری که توی وبسایت کردین در رابطه با کار بانکیتون، و همین که قابلیت اینو داره که سیستم شما رو آلوده بکنه و بمونه تو سیستمتون. حتی قابلیت اینو داره که بخواد پخش بشه. یعنی چی؟ یعنی وقتی سیستمتون آلوده است و از اون طریق شما شروع می‌کنید توی شبکه فعالیت کردن، دسترسی پیدا کنه به کسانی که تو اون شبکه فعالیت میکنن. ترکیب این 3 تا چیز خطرناکی میشه. حتما براتون سوال میشه که خب من الان با نرم افزار جاسوسی آشنا شدم، یک سری از اونا رو هم شناختم، رفتارشون هم فهمیدم، اما چجوری بفهمم که من دوچارشون شدم یا نه، من قربانی هستم یا نه؟ خب نرم افزار جاسوسی معمولا کارشون اینه که وقتی که میخوان فعالیتی رو شروع بکنن، اول از همه روی پروسس سیستم تاثیر میذارن. یعنی اصلا این غیر ممکنه، اجتناب ناپذیره. پس کند شدن سیستم شما، هر سیستمی، چه گوشی، چه کامپیوتر، چه هر چیز دیگه ای، وقتی که کند شد، یک مقدار میتونید این ظن رو بدید که ممکنه که نرم افزار جاسوسی، این اسپایورها، به کامپیوتر شما حمله کردن و شما قربانی هستید. حالت دوم پاپ آپ ها، همین تبلیغات
غیر عادیه که روی صفحتون ظاهر میشه. وقتی شما دارین برای خودتون مثلا فوتبال نگاه میکنین با کامپیوتر، یه دفعه میبینین که یه تبلیغاتی روی کامپیوترتون اومد، باز شد و چیز چرت و پرتی نشون داد. این نشون میده که شما آلوده اید. معمولا با پاک کردن هیستوری مرورگرتون اوکی میشه، چون اصلا خیلی سطحشون ساده و پایینه. یه موقعی هستش که من دارم با کروم کار میکنم و صفحه سرچ انجینم هم گذاشتم گوگل، پس هر موقع صفحه رو باز میکنم باید صفحه اصلی گوگل باشه. اگر این تغییر کرد، یاهو شد، ایکس شد، ایگرگ شد، یعنی که یک بدافزاری این وسط هست، یه نرم افزار جاسوسی هست که به صورت مستقیم داره تاثیر منفی میذاره توی مرورگر من و داره اون تنظیماتی که من داشتم رو تغییر میده. من اینجا باید شک کنم، راحت نباید ازش بگذرم. مصرف غیر عادی اینترنت، چیزی که الان توی ایران خیلی مهمه. آره، وقتی شما دارین توی یک فضای معمولی وبسایت میچرخین و به صورت عادی شاید 5 مگ، 10 مگ، 200 مگ اصلا مصرف میکنید، یه دفعه توی یه روز میبینید که به جای 200 تا شده 500 تا. اینجا باید شما شک بکنید، بگین که من رفتار اینترنتیم توی فضای مجازی که تغییری نکرده، چرا 2 برابر داره کم میشه؟ به دلایلی که خودتونم واقف هستید. توی ایران این نوع تغییرات یه مقدار منطقیه، چون که قیمت یه دفعه میره بالا، حجم میاد پایین. ولی به صورت کلی شما اگر دیدین که مصرف اینترنتتون عجیب رفت بالا، عجیب تغییر کرد، یکی دیگه از دلایلیه که قربانی شدین. نصب برنامه‌های ناشناخته. یه موقع هستش که شما توی کامپیوترتون میبینین که مثلا همچین برنامه‌ای نداشتم، من همچین چیزی رو هیچ وقت دنبالش سرچ نکردم. روی موبایلتون میبینین که این نرم افزارا چیه، از کجا اومده. اینا همه نشونه‌های اینه که شما قربانی شدین و یک سری نرم افزار جاسوسی دارن به جای شما تصمیم میگیرن. خاموش یا غیر فعال شدن آنتی ویروس. آقا همیشه توجه بکنید، من خودم آنتی ویروس ندارم، ولی اگر شما آنتی ویروس دارین توجه بکنید که آنتی ویروستون فعاله، بروزه و داره تمامی پروسس های شما رو چک میکنه. یک سری از نرم افزارهای جاسوسی هستن که میان قشنگ همون جایی که باید پروسس داشته باشه آنتی ویروستون اونجا رو قطع میکنن و هیچی دیگه نشون نمیده، کارشون انجام میدن و ممکن دوباره آنلاین بکنن که شما شک نکنید. افزایش مصرف منابع سیستم. یه موقع میگین همون بحث کند شدن سیستم، یه موقع میبینید که اصلا توی تاسک منیجرتون یک سری برنامه‌های بازه که اصلا نمیدونین چی هستش، یک سری نرم افزارهایی داره نشون میده، داره پروسس میکنه که اصلا شما تا حالا اسمش هم نشنیدید. یکی از راههای دیگه هم که ممکنه که نرم افزار جاسوسی رو بتونید تشخیص بدین اینه که توی تاسک منیجر ببینید دقیقاً اون برنامه‌هایی که شما دارین باهاشون کار میکنید اونجا هست، یا یه 10 تا برنامه دیگه هم اضافه بر اونا هست و داره جون سیستم شما رو میگیره. آخرش هم بهتون بگم اینه که توی مرورگر شما یک سری از افزونه، یک سری از اکستنشن های عجیب و غریب ممکنه که نصب بشه. همون بحث مرورگرهاست و ضعفی که از مرورگرها استفاده میکنن. تا اونجایی که من میدونم و برای من تا الان مشکل پیش نیامده، کروم و اپرا به شدت قوی هستند از لحاظ امنیتی. من تا الان که باهاشون دارم کار میکنم هیچ وقت بی خودی این افزونه های مرورگر رو نصب نکردم. پیشنهاد میکنم که از این 2 تا مرورگر استفاده بکنین، چون که اگر نصب بکنن خیلی راحت تر میتونن شما رو کنترل کنن. چرا؟ چون وقتی شما بانکتون وارد میشین از طریق مرورگره، وقتی وارد سوشال مدیاتون میشین از طریق مرورگره و هر کار دیگه که مثل ایمیل زدنه، چت کردنه، همون وارد تلگرام شدنه از طریق مرورگره. خیلی راحت میتونن به اطلاعات شما دسترسی پیدا کنن. خب بریم سراغ پرده آخر این هفته. این پرده آخر رو به خودتون بگیرین و بابت هر جمله‌ای هم که میگه یه مقدار فکر بکنین. بریم ببینیم که پرده آخرمون چیه. You overthink because you don't write. You are anxious because you don't act. You procrastinate because you don't have a plan. You stress because you don't train. You lack clarity because you don't journal. You feel lost because you have not searched for your purpose. You seek validation because you haven't found it within yourself. You feel overwhelmed because you try to control what's beyond your reach. All your problems have a solution. You just need to have the courage to take the first step. دقیقاً همینه.
نمیخوام توضیح اضافه بدم چون همه حرفاش کامل بود. مهمترین مسئله اینه که شما قدم بردارید. مهم نیستش تو چه راهی، مثبت باشه بهتره. شوخی میکنم. تو راهی که میخواین بردارین برای اهداف زندگیتون، حتما قدم اول رو بردارین، چون بعد از قدم اول دیگه همه چی آسون میشه. دیگه اون همه انتظارات، اون همه بر خودتون منفی بافیایی که میکردین تموم میشه و از این بعد شروع میکنین میگین که خب من قدم اول رو برداشتم، قدم دومم بهتر از قدم اولم باشه. درنچه تو مسیر شروع میکنید قدم زدن و بهش رسیدن. خب دوستان عزیز، خیلی ممنونم که تا اینجای برنامه با من همراه بودین. امیدوارم که از این برنامه هم استفاده لازم، استفاده مفید برده باشین، چون که دوست ندارم از این نرم افزارها در جهت خلاف و اینجور چیزا استفاده بکنید. به خاطر یوتیوب یکی دو تا برنامه بعدیمون ممکنه یه مقدار سطح علمیش پایین‌تر باشه، یه مقدار بخشای هیجان انگیز و عمومی‌تر باشه. در مورد شاید دوربین‌های مداربسته بخوایم با هم دیگه صحبت بکنیم و اینکه می‌خوایم یه مقدار دل بدیم به دل یوتیوب، سطح رو بیاریم یه ذره پایین‌تر. نه خیلی، نه اینکه خیلی بخوایم فاصله بگیریم از امنیت، نه، ولی نمی‌خوایم دیگه وارد فعلا نرم افزارها بشیم تا اینکه بخوایم در مورد کیلاگر صحبت بکنیم، یه دفعه دوباره سطح رو ببریم بالا. منتظر برنامه‌های بعدیمون باشین. قطعاً چیزای هیجان انگیز داره. تا برنامه بعد، خدا نگهدار. I can't move on till I let go.